قمچبک توشیف رئیس کمیته دولتی امنیت ملی قرقیزستان روز 30 مارس سال 2024 در یک مطلب در صفحه‌اش در فیسبوک در واکنش به بالا رفتن عقیده و افکار ضد مهاجران در روسیه در پی حمله تروریستی در کنار مسکو از توجیکو حمایت کرد و نوشت در حمله تروریستی کراکوس سیتی خال گناهگار کردن تمام خلق توجیک کار درست نیست، زیرا تروریستان ملت ندارند. قرقیزستان از آنچه که در کراکوس سیتی خال رخ داد اندوهگین است. تروریستان ملت ندارند و به خواست اعضای سازمان‌های تروریستی که به برانگیختن نزاع بین ملت‌ها و بالاروی افکار ضد مهاجران در روسیه داده شده تمام ملت را در این حادثه اخیر گناهگار کردن کاری درست نیست، نوشته است توشیف در فیسبوک. در ادامه مطلبش از مقامات امنیتی تاجیکستان برای مبارزه خسته‌ناپذیر علیه سازمان‌های تروریستی و افراطی ستایش کرد و تاکید کرده است که سازمان‌های تروریستی دیده و دانسته توجیک‌ها را برای انجام این حمله انتخاب کردند. شهروندان هر کشور می توانند تحت تاثیر استخدامگران یا وربافشک‌ها قرار بگیرند، ولی نمایندگان یک ملت را انتخاب کردن فرمایشگران این عمل تروریستی تصادفی نبود. با این وجود توشیف اظهار امید کرد که تلاش‌های مشترکی که مقامات امنیتی کشورهای برادر می اندیشند به عملی شدن این مقصدهای جنایتی به نام اسلامگرایان بردروغ راه نخواهند داد. این مطلب توشیف به پشتیبانی از توجیک‌ها در پی ملاقات او با رئیس کمیته دولتی امنیت ملی سیمومین یتیموف در شهر بادکند نشر شد. توشیف و یتیموف در بادکند باعث رئیسان هیئت‌های دو کشور در مذاکرات مرزی ملاقات کردند. در جریان مذاکرات بادکند باز 28 کیلومتر از قطعه‌های بحثی مرز تاجیکستان و قرقیزستان که مشکل ترین و پرمناقشه ترین مرز در آسیای مرکزی به شمار می رود معین کردند. رئیس کمیته دولتی امنیت ملی قرقیزستان در حال از توجیک‌ها حمایت کرد که در روسیه در پی حمله تروریستی روز 22 مارس سال 2024 در تالار کنسرت‌های کراکوس سیتی خال در شهر کراسنogorsk در کنار مسکو که دست کم 144 کشته به جا گذاشت، عقیده و افکار ضد مهاجران بالا گرفته است. مسئولیت اون حمله را گروه تروریستی داعش به دوش گرفت. در پی حمله 22 مارس روزهای آخر در گوشه گوناگون روسیه ریدهای ضد مهاجران زاده آسیای مرکزی افزایش یافته علیه دهها مهاجر را از روسیه اخراج کردند. همین طور دهها شهروند قرقیزستان را در فرودگاه‌های شرمیت و شهر مسکو به قلمرو روسیه راه ندادند و به قرقیزستان بازپس فرستادند.